خانم بیا اینه جدید خانم. آره من پیداش کردم الان تا خودم اومده. مهربان. جان آشه رشته چی؟ اصلا طلایی رو به نوعی باشه دیگه حالا ببینی بپرس میخواد یا اگر آره من بازار هر کی میاد یه دفعه بدرسون آقا به پناه خورشتم
خودم میدونی چیکار باید کنم. بابا این میتونی چون برم عزیزم میخوام ببرم برگردونم یا الان خواهد ما کنم در داریم نهار
میشه تا بین آینده توریست پیدا کنید